معمولا اوایل آبان ماه هر سال بیش از 110 گونه پرنده آبزی و کنارآبزی از قبیل پلیکان‌ها، ایگرت‌ها، عقاب ماهیگیر، گیلانشاه، سلیم‌ها، پرندگان شکاری از مناطق سرسیر جهت گذراندن زمستان به جزیره قش مهاجرت می‌کنند که در سال گذشته بیش از 40,000 قطعه پرنده آبزی سرشماری شد که زیستگاه این پرندگان در پهنه‌های جزر و مدی سواحل شمالی و جنوبی قابل دیدن میباشد. جنگل‌های حرا و پهنه‌های گلی با مساحت 84,000 هکتار جزء مناطق حفاظت شده است که برای این پرندگان ضیافتی محسوب می‌شود. هوای مناسب، جنگل‌های حرا و پهنه‌های گلی سرشار از غذا باعث شده که هر ساله تعداد زیادی از پرندگان مهاجر به این نقطه از کشور مهاجرت